چهارشنبه چهارم تیر 1404 برابر با 25 ماه میلادی ژوئن. این پادکست صبح بخیر من و توست. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر و بینندگان گرامی، امیدوارم هر کجایی که هستید خوب باشید، آرام باشید. صبح دیگری آغاز شده است، صبح پرخبری هم آغاز شده. اختلاف نظرها بر سر میزان خسارات وارد شده بر برنامه هسته جمهوری اسلامی دست کم در واشنگتن بالا گرفته است. یک گزارش محرمانه پنتاگون نشان می‌دهد شاید میزان خسارات آنقدرها هم بالا نبوده. بامداد امروز بار دیگر در ایران با اعدام آغاز شد. جمهوری اسلامی میگوید 3 جاسوس دیگر موساد را هم اعدام کرده. و از سلامتی علی خامنه‌ای سوال میپرسیم، آیا او سالم است؟ همه اینها و بیشتر در این برنامه بامدادی که از لندن پخش می شود. صبحتون بخیر. امیدوارم هر کجایی که هستید حال و احوالتون بهتره به خاطر اینکه شاید حملات هوایی حالا که به پایان رسیده شاید یه کمی حداقل آرامتر باشید، گرچه پرسش در مورد آنچه که قرار است آینده اتفاق بیفتد و آنچه که در آینده در انتظار همه ماست همچنان بالاست و نمیدونیم چه اتفاقی داره میفته. به هر حال کار خودمون رو آغاز میکنیم با گزارش‌های خبری که بسیار هم در این بامداد زیاد هستند. یک گزارش محرمانه پنتاگون که نسخه از آن به رسانه‌ها درز کرده جنجال درست کرده. بر اساس ارزیابی اطلاعاتی پنتاگون، حملات هوایی آمریکا به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ای را کاملا از بین نبرده و احتمالاً فقط آن را برای چند ماه به تعویق انداخته. منابع آگاه از بررسی انجام شده توسط آژانس اطلاعات دفاعی به شبکه CBS گفتند که ذخیره اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی در جریان بمباران‌ها از بین نرفته. روزنامه تایمز اسرائیل هم مفصلا گزارشی در همین زمینه منتها به نقل از منابع اسرائیلی منتشر کرده. 2 روز پیش بمب‌افکن‌های سنگرشکن آمریکا که به سایت هسته‌ای فوردو، نتنز و اصفهان حمله کردند و به دنبال آن رئیس جمهوری آمریکا بارها گفت که این عملیات گسترده باعث انهدام تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی شده، جنجال به پا کرد. اما منابع آگاه از ارزیابی اطلاعاتی پنتاگون میگویند که سنتریفیوژهای جمهوری اسلامی عمدتاً سالم ماندند و تأثیر حملات محدود به سازه‌های روی زمین بوده. ورودی‌های 2 سایت هسته‌ای مسدود شدند و بخشی از زیرساخت‌ها هم تخریب یا آسیب دیدند. این منابع که نخواستند نامشان منتشر شوند به رسانه‌های آمریکایی گفتند که تخمین زده شده که این حمله تنها در بهترین حالت چند ماه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی را به تأخیر می‌اندازد و از سرگیری برنامه به مدت زمانی بستگی دارد که جمهوری اسلامی برای پاکسازی و تعمیر نیاز دارد. همچنین منابعی به شبکه CBS گفتند که بنابر اطلاعات موجود بخشی از ذخایر اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی هم پیش از حمله منتقل شده. البته این مطلبی هست که می‌دونیم مقامات حکومت اسلامی هم گفتند. همینطور تایمز اسرائیل در گفتگو با یک مقام ارشد اطلاعاتی این کشور نوشته که حملات اخیر آمریکا و اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای در ایران برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو برای چندین سال برقرار رانده. اما برخلاف این اظهارات آقای ترامپ، این حملات نتوانستند آن را به طور کامل نابود کنند. این مقام همچنین تاکید کرده که ارزیابی‌های اطلاعاتی همچنان در حال بروزرسانی هستند که ممکن است تصویر دقیق‌تری از آنچه که رخ داده را مهیا بکنند. تنها دقایقی بعد از درز این ارزیابی‌های اولیه به مطبوعات بود که کارولین لویت در اظهاراتی تند این ارزیابی‌ها را نادرست خوند و گفت آن را یک بازنده درجه پایین درس داده. خانم لویت در پستی که سه‌شنبه است در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد گفته این به اصطلاح ارزیابی به طور کامل غلط و با مهر فوق سری طبقه‌بندی شده بود، اما توسط یک فرد ناشناس به CNN نشر پیدا کرده، آن هم توسط یک فرد بازنده سطح پایین عضو نهادهای اطلاعاتی. سخنگوی کاخ سفید همینطور گفته در ارزیابی
کذایی آشکارا با هدف تحقیر رئیس جمهور ترامپ و بی‌اعتبار کردن خلبانان شجاع جنگنده‌های ما بوده که این عملیات را بدون نقص انجام دادند و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی را نابود کردند و گفته همه می‌دانند وقتی که شما 14 بمب 30,000 پوندی را دقیقاً حدود 15,000 کیلو دقیقاً روی نقطه مورد هدف میاندازید نتیجه چیست؟ انهدام کامل. استیون دیتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ در امور خاورمیانه هم این گزارش ها رو و انتشارش رو خائنانه نامیده. دونالد ترامپ هم پیش از سفرش به هلند برای شرکت در اجلاس ناتو این گزارش ها را رد کرده بود. شبکه 14 تلویزیون اسرائیل هم شب گذشته در گزارشی نوشت که جمهوری اسلامی دست کم یک مرکز هسته‌ای مخفی دارد که از دید دستگاه‌های اطلاعاتی مخفی مانده. روزنامه دیلی تلگراف هم دیروز در گزارشی گفته بود که جمهوری اسلامی موفق شده صدها شاید هزاران سنتریفیوژ خود را در نقطه‌ای نامعلوم مخفی نگه دارد. در گزارش دیگری از ایران، خبرگزاری میزان متعلق به قوه قضاییه جمهوری اسلامی از اعدام 3 نفر در شهر ارومیه خبر داده و علت اعدام را همکاری با سرویس برون مرزی اطلاعات اسرائیل موساد عنوان کرده. بنابر گزارش این خبرگزاری حکومتی، ادریس عالی، آزاد شجاعی و رسول احمد اقدام به وارد کردن تجهیزات برای ترور شخصیت‌ها به کشور کرده بودند که در حکم محاربه و افساد فی الارض از طریق همکاری با دول خارجی متخاصم به نفع رژیم صهیونیستی بازداشت و محاکمه شدند. خبرگزاری میزان از زمان دستگیری، اتهامات وارده و همینطور نحوه محاکمه با دادرسی این 3 نفر جزئیات منتشر نکرده، اما مدعی شده که این 3 نفر در پوشش محموله مشروبات الکلی تجهیزات ترور وارد ایران می‌کردند و از آن برای ترور یکی از شخصیت‌ها استفاده کردند. خبرگزاری میزان درباره شخصیت ترور شده جزئیاتی ارائه نکرده، اما در شبکه‌های اجتماعی در زمان بازداشت ادریس عادلی و آزاد شجاعی اوایل تابستان 1402 عنوان و اتهام آنها مرتبط با ترور محسن فخریزاده از دانشمندان و مدیران برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی یاد شده. در 2 روز گذشته هم جمهوری اسلامی دست به 2 اعدام دیگر زده و مجموعه اعدام ها از زمان آغاز جنگ اسرائیل علیه جمهوری اسلامی حالا به 6 نفر رسیده است. خبرگزاری فارس هم که میدونیم متعلق است به سپاه پاسداران، بامداد امروز از بازداشت حدود 700 نفر طی 12 روز گذشته به اتهام جاسوسی و همکاری با اسرائیل خبر داده. همینطور گزارش‌های متعددی از وجود ایست‌های بازرسی در سراسر کشور منتشر شده است که هر چند کیلومتر اتومبیل‌ها را نگه می‌دارند، تلفن‌ها را می‌گردند و کوشش می‌کنند از افراد چیزی پیدا کنند. بله. به هر حال عرض کردم خدمت شما که آنچه که اتفاق می‌افتد در ایران همچنان داغ و مستمر خواهد بود و ادامه خواهد داشت. باید ببینیم که چه خواهد شد. اما بشنوید از علیرضا زاکانی که شب گذشته در واکنش به آتش بس و برای ارزیابی حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی از یک سو و واکنش جمهوری اسلامی به این حملات از سوی دیگر به تلویزیون حکومت دعوت شده بوده. او گفته با حمله آمریکا به جمهوری اسلامی میدان برای جمهوری اسلامی باز شده. او پایگاه‌های نظامی آمریکا را تهدید به خرابکاری با استفاده از گروه‌های نیابتی کرده. بشنوید. میدان عمل ما باز شده. میدان عمل ما باز شده. ما غیر از یک جزئی از امکانات دفاعی کشورمون رو بر علیه اسرائیل به کار نگرفتیم. بله. یعنی یک نیرو، بله. و اون هم بخشی از ظرفیت یک نیرو در میدان اومد. علاوه بر این یک ظرفیت بزرگی هست به عنوان ظرفیت ملت‌های منطقه. درست. ملت‌های منطقه. همین بیانی رو که حضرت الله عظما سیستانی داشتن و بیان کردن و همین حضور در صحنه‌ای که یمن ابراز داشت و گفت اون چی که باهات بسته بودم تمام شد و سایر جریانات مقاومت امکان گسترده‌ای هستند. بله اصلا امکانات گسترده‌ای هستند که این امکانات برای ظرفیت سازی، برای پاکسازی منطقه از لوث وجود آمریکا و سگ هارو اسرائیل خیلی به کار میاد و اثر بخشه. کنار او
شما میدان عمل نیروهات باز شده، از طرفی شرایط نیروهای مقاومت در منطقه یک احیا و بازحیات مجدد بر علیه آمریکا امکان شکلگیریش هست. الان پتانسیلش فوق العاده بالاست. یک طرف دیگه هم مقوله 2024 که از قبل هم رهبر معظم انقلاب اسلامی بیان کردن، یعنی مثلا اینها تعرضی کنن به حوزه نفتی ما برای اینکه چیه صادرات نفت ما رو محدود کنن و متوقف کنن. اینجا به هر حال دنیا باید چشمش رو بر 21% از نفت خودش ببنده، به روایتی 25% و 25%. علیرضا زاکانی بود، شهردار تهران. دیروز محمود نبویان، نایب رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس، هم در زنجیره از گفتگوهایی که شبکه خبر تلویزیون حکومت برای جشن آنچه تحمیل توقف جنگ تحمیلی مینامید گفتگوی انجام داده و گفته بر اثر آنچه که اتفاق افتاده جمهوری اسلامی نشان داده است که نه تنها یک قدرت منطقه‌ای که یک قدرت موشکی جهانی است. خب نتانیاهو اهدافش رو که اعلام کرد رو این تصور و محاسبه، 3 تا هدف رو صریحا اعلام کرد: نابودی هسته‌ای جمهوری ملت ایران، نابودی توان موشکی ملت ایران، و اینکه این نظامی که مال این ملت ایرانه من میخوام سرنگون کنم. من میام بمباران میکنم، اغتشاشات درونی، فشارهای درونی که بتونیم این کارو. آمریکایی‌ها پشت سر اینم کی اومد کمکش کرد؟ آمریکا مستقیم کمک کرد، میپردازم. آلمان تجهیزاتش رو داد، فرانسه، انگلستان، اصلا ناتو اومد وسط. غیر از سنتکام 1 کشور 2 کشور هم نیستن، شاید 10 کشورن اومدن وسط کار. هم خود آمریکا حمله کرد مستقیما به ما، به سایت‌های هسته‌ای ما. خب حالا سوال میکنیم دشمن 11 روز که امروز روز 12 این حملات با این اهداف انجام داد، سوال این است به اهدافش رسید یا نرسید؟ 1 هسته‌ای ما از بین رفت یا نرفت؟ اصلا هسته‌ای ما از بین رفتنی هست یا نه؟ من یه ذره 10 سالی رو هسته‌ای دارم کار میکنم. من فوردو رفتم، جای دیگه رفتم، مثلا در تو سانتریفیوژ، فرض کن سانتریفیوژهای ما حالا هست، فرض کن کرش کرده باشه، خراب کرده، خب دوباره باید بسازیم دیگه، فقط باید پول بدیم دیگه. ما که وارد نمی‌کنیم. تو چی رو می‌خوای صنعت هسته‌ای از ما بگیری؟ دانشی است که ما داریم، تولیدات هم همینجا انجام بدیم. پس صنعت هسته‌ای ما هدف اول که تصور کرد با شهادت دانشمندان هسته‌ای مشکل برای ما پدید شده و به پایان میرسه. نکته دوم، قرار بود قدرت موشکی رو از ما بگیرید. قدرت موشکی ما الان خیره کننده است برای کل جهان، برای شما که هیچ، برای کل جهان. نکته بعدی، قرار بود همبستگی رو از ما بگیرید. خدای متعال غافلگیر کرد اینها رو. همبستگی که ما الان داریم، آقای حسینی، من صحنه‌ای که خودم رفتم براتون عرض بکنم، همینجوری که می‌بینیم سرجا خودش. من 1-2 شب پیش، من شبا گاهی اوقات میرم برای خسته نباشید بچه‌ای، 1-2 شب پیش رفته بودم میدان ولیعصر، چادری، غیر چادری، همینطور. بعد یه صحنه برام خیلی جالب، این پرچم ایران و جمهوری اسلامی و ایران، خانمی بود کاملا بی‌حجاب، به علاوه آقای حسینی سگ بغلش بود. بعد پرچم ایران چی جوری شعار میداد. بله، آنچه که شنیدید محمود نبویان، نایب رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس بود. روزنامه‌های چاپ تهران هم امروز فرقی نمی‌کنه از کدام جناح هستند، اما آتش بس مشروط نامیدن آنچه که رخ داده رو و این شرط رو در واقع از دیدگاه جمهوری اسلامی نگاه کردند و گفتند که جمهوری اسلامی هست که در واقع شرط میگذارد و به شرط آرام ماندن اسرائیل و عدم حملش این آتش بس را ادامه خواهند داد. در واقع اشاره هم دارند به آنچه که دیروز مسعود پزشکیان در پیام خودش گفته. میدونیم که مسعود پزشکیان گفته ایران یا جمهوری اسلامی پیروزی تاریخی به دست آورد. آرمان ملی، روزنامه اصلاح طلب، آتش بس مشروط رو عنوان خودش انتخاب کرده. جهان صنعت هم گفته معمای آتش بس و بررسی کرده اقتصاد جمهوری اسلامی رو بعد از 12 روز و گفته همه چیز آرام است. دنیای اقتصاد هم لبخند بازارها به آتش بس رو انتخاب کرده. عصر قانون روزنامه است موسوم به اصولگرا، دوباره این بازی با واژه ماشه رو خیلی دوست داره، برای اینکه همیشه
از ترکیب ماشه استفاده میکنه. ایران دست به ماشه یا ایران دست به ماشه عنوانی است که این روزنامه انتخاب کرده است. مردم سالاری، روزنامه متعلق به طیف اصلاح طلبان درون حکومتی، هم ایران سربلند در دفاع رو انتخاب کرد. یک تصویری هم داریم میبینیم در واقع در پیشخوانش یا در همون صفحه اولش که تصویری است از تظاهرات حکومتی که روز گذشته برگزار شد در نقاط مختلف ایران. حکومت برگزار کرد و حتی تلویزیون حکومت هم نشون میداد. ما میدونیم تلویزیون جمهوری اسلامی تا چه اندازه حساس هست وقتی که میرسد به بحث نشان دادن حجاب خانم ها. دیروز افرادی بودن که روسری از سرشون میافتاد یا حتی روسری نداشتن و تلویزیون حکومت باشون مصاحبه میکرد. زنی بود که اومد و گفتش که من اصلا طرفدار حکومت نبودم ولی این حملات باعث شد طرفدار حکومت باشم، پشت رهبرمون بایستم. به هر حال روزنامه مردم سالاری، روزنامه متعلق به طیف خاتمی و دوستان، هم تصویری را انتخاب کرده است از همین ماجرا که بخوایم نگاه بکنیم به چند روزنامه محلی. پیش از اون ابرار سربازان وطن پرست رو انتخاب کرده به عنوان تیم و سپاس. روزنامه قدس، روزنامه بسیار اصولگرا، هم همینطور تیتر مشابهی داره و همینطور اگر پایین تر بیایم روزنامه‌های متعلق با استان‌های آذربایجان غربی و شرقی، از آتش جنگ تا پیروزی ملت عنوانی هست که انتخاب کردند. اسکناس کوشش کرده است اقتصاد جهان رو در واقع وابسته بداند به اقتصاد ایران که من نمیدونم چطور به این نتیجه رسیده است و تیتر زده عکس العمل ضربتی بازار جهانی بله به پایان تنش‌ها و اقتصاد آینده هم شکست صهیونیسم در 12 روز رو انتخاب کرده است. به هر حال تیترهای عجیب و غریبی هستند که انتخاب کردند. سیاست روز مثلا دم ارتش و سپاهگرم که رو تیتر انتخاب کرده و در ضمن تصویری که انتخاب کرده است تصویر جالبی است که مردم ایران را نشان میدهد، مردم جنگ زده ایران را نشان میدهد. قبول بفرمایید بعد از 12 روز که میشه استفاده کرد از عنوان جنگ زده که پرچم‌های حزب الله لبنان رو به دست گرفتن. حزب الله لبنان همان سازمانی است که عملاً آمد و گفت میلی به حمایت از جمهوری اسلامی و دخالت در این جنگ ندارد. رسما این رو اعلام کرده بود. به هر حال پرچم‌های حزب الله لبنان رو به دست گرفتند و در این تظاهرات شرکت کردند. روزنامه‌های مختلف به هر حال همونطور که به شما گفتم تیترها و عناوین رو انتخاب کردند که حکومت خوشش بیاید. به هر حال روزنامه‌ها رو و میدونیم که در ایران چه وضعی دارند. بله، اما با بیخبری از علی خامنه‌ای که گفته می شود در 12-13 روز گذشته در پناهگاهی در نقطه نامعلوم مخفی بوده، مهدی فضائلی عضو دفتر نشر آثار رهبر حکومت در گفتگو با تلویزیون از پاسخ به این سوال که آیا خامنه‌ای سالم است تفره رفته. خبرگزاری‌های حکومت اسلامی اظهارات فضائلی را در پاسخ با آنچه شایعه رسانه‌های حکومتی خواندند لقب دادن برخی از این گزارش‌ها که منتشر شده است به ویژه از جانب رسانه‌های بین‌المللی بیخبری طولانی از علی خامنه‌ای رو زیر سوال بردند. مهدی فضائلی هم بدون پاسخ مستقیم به این سوال چنین جواب داد. خیلی نگران حالا حضرت آقا. یه خورده میگین حالا آقا چطورن؟ خوبه. این نگرانی ارزشمندی است و حکایت از خیلی پیام و اینا داریم که از آقای فضائلی بپرسید. یعنی میخوام بگم که خب با خود ما هم تماس‌های مختلفی وجود داره و دوستان مختلفی نگرانی رو دارند. عرض می‌کنم اصل این نگرانی ارزشمندی است و حاکی از پیوند بسیار نزدیک مردم با رهبرشون هست و از اون طرف هم خب دشمن با اطلاع از این ارتباط و این اتصال قلبی و صمیمیتی که بین مردم و رهبری وجود داره تلاش میکنه که اونها رو نگران بکنه بابت این مسئله. هممون باید در حقیقت دعاگو باشیم و امیدوار هستیم که ما دعامون رو انجام میدیم. شما کاراتون رو دارید. اون کسایی که اون کسانی که وظیفه در حفظ و صیانت از رهبری رو دارن حتما اونها وظیفهشون رو خوب انجام میدن و انشالله مردم ما در کنار رهبری و رهبرشون پیروزی رو جشن خواهند گرفت انشالله.
بله، آنچه که دیدید مهدی فضائلی بود، رئیس دفتر نشر آثار رهبر حکومت اسلامی. اما نگاهی به آنچه که رخ داده است شاید بتواند پیش بینی درباره آینده رو کمی آسان بکنه. آنچه که در طول 12 روز جنگ بی امان علیه جمهوری اسلامی رخ داد، حمله ایالات متحده آمریکا و عدم امکان جمهوری اسلامی برای دفاع از فرمانده‌های خودش، مقرهای نظامی، هسته‌ای و انتظامی خودش شاید گویا باشد، اما نمی شود درک درستی داشت بدون آنکه جزئیات 12 روز جنگ رو به درستی بررسی کرد. این گزارش رو تماشا کنید. همین الان F-35 اومد، ترکون داره. بامداد سه‌شنبه 3 تیر ماه، همزمان با ادامه حملات هوایی اسرائیل به تهران و در حالی که صدای انفجارها در بسیاری از شهرهای ایران به گوش می رسید، رئیس جمهوری آمریکا در شبکه اجتماعی خودش تروث سوشال از پایان رسمی 12 روز جنگ میان جمهوری اسلامی و اسرائیل خبر داد. تنها دقایقی پیش از این پیام، رهبر حکومت اسلامی در صفحه رسمی خود در شبکه اکس نوشته بود: ملت ایران ملتی نیست که تسلیم شود. اما وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی در واکنش رسمی پذیرش آتشبس را به شرط توقف حملات اسرائیل اعلام کرد. 4 صبح به وقت تهران متوقف کند، ما نیز قصدی برای ادامه پاسخ نداریم. در واشنگتن جی دی وانس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، این آتشبس را پیروزی بزرگ آمریکا توصیف کرد و گفت تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی بدون هیچ تلفاتی برای آمریکا نابود شدند. دفتر نخست وزیری اسرائیل هم اعلام کرد که تل‌آویو پس از دستیابی به تمام اهداف عملیاتی با طرح آتشبس موافقت کرده. اهدافی که شامل نابودی زیرساخت‌های کلیدی هسته‌ای و نظامی جمهوری اسلامی بوده. اما این دستاورد نظامی بخشی از راهبردی بلند مدت بود که اسرائیل از 7 اکتبر 2023 پیش گرفت. راهبردی که طی آن بازوهای منطقه‌ای جمهوری اسلامی یکی یکی هدف قرار گرفتند و با حمله به مراکز نظامی و حذف رهبران میدانیشان به شدت تضعیف شدند. در جریان همین جنگ هم نقش نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی عملاً خنثی بود. سکوت این گروه‌ها و سکوت شرکای راهبردی جمهوری اسلامی، روسیه و چین یکی از معنادارترین پیام‌های سیاسی برای تهران به شمار می‌رفت. در جریان این جنگ 12 روزه سنگین‌ترین ضربه اما به ستون مرکزی سیاست هسته‌ای جمهوری اسلامی وارد شد. برنامه‌ای که از ابتدا بیش از آن که بر توسعه اقتصادی متمرکز باشد، کارکردی نمادین برای نمایش قدرت سیاسی در منطقه جهان داشت. طبق گزارش‌های رسمی، سهم انرژی هسته‌ای در تأمین برق کشور کمتر از 2% است و نیروگاه بوشهر هم همچنان به سوخت وارداتی و قطعات روسی وابسته است. پروژه‌ای که طی 2 دهه میلیاردها دلار از منابع ملی را به خود اختصاص داده بود، حالا تنها در عرض چند روز به مجموعه‌ای از ویرانه‌ها و زیرساخت‌های از کار افتاده بدل شد. صهیونیستا شما 25 سال آینده رو نخواهید دید. نظامی که 4 دهه با شعار نابودی اسرائیل مشروعیت خود را تغذیه کرده و میلیاردها دلار از سرمایه کشور را صرف حمایت از گروه‌های نیابتی کرده بود، این بار ناگزیر شد و آتشبسی تحمیلی تن دهند. اکنون آتشبس برقرار است، اما ایران با حکومتی آسیب دیده، زیرساخت‌های ویران و اقتصادی که زیر فشار تحریم‌ها خم شده، وارد فصلی نامعلوم شده. گزارشی که تماشا کردید و شنیدید گزارشی بود از آنچه که در 12 روز گذشته اتفاق افتاده. من به شما گفته بودم که همیشه دوست داشتم در این پادکست بامدادی پامون رو فراتر از سیاست هم بگذاریم، اما امان از این روزهای پرخبر که مانع از این شد که ما یک روز سلام بکنیم و حرف دیگری بزنیم درباره آنچه که در مملکتمون اتفاق میفته طبیعتاً. اما دلم میخواد امروز حتما از یک نفر یادی بکنم. دختر جوانی بود، نوجوان، که صداش کشف شد و او رو در واقع
اکبر گلپایگانی کشف کرد. در 18 سالگی با پرویز یاحقی آشنا شد و بعد یواشکی بدون اینکه خانواده‌اش بدونن به رادیو رفت برای اینکه ترانه‌ای بخونه که همچنان این ترانه مشهور تصنیف بود در واقع در برنامه گل‌های رنگارنگ رادیو شماره 420 آن که دلم را برد خدایا. از خانم مهستی صحبت می‌کنم که امروز سالگرد درگذشت خانم مهستی هست و دلم می‌خواست از این فرصت استفاده بکنم و یادی هم از او بکنیم، با علم به این که پخش موسیقی بسیار کار دشواری هست از هنرمندان ما به ویژه در یوتیوب. به هر حال خانم مهستی در چنین روزی در سال 1386 درگذشتن. 18 سال از درگذشت خانم مهستی میگذره و او بعد از انقلاب 57 که از ایران خارج شد فعالیت‌های هنریشون رو ادامه دادن و بسیار خوندن از ایران. من یک بار خانم مهستی رو در دبی دیدم. زنی بودن بسیار با معرفت و خیلی جالب. دلم میخواد این برنامه رو با ترانه‌ای با صدای خانم مهستی، گرچه بسیار کوتاه، برای چند ثانیه فقط برای اینکه یاد خانم مهستی رو گرامی بداریم تموم بکنم. ترانه‌ای است که با آقای ستار خوندن، برای ایران خوندن و نام این ترانه زیبا هست بوی نون، که در واقع مجموعه‌ای است از خاطراتی که ما اسمش رو میگذاریم وطن. امیدوارم روز بسیار خوبی داشته باشید. این برنامه پادکست صبح خیر من و تو رو به پایان میبرم با یاد مهستی، زنده یاد و این ترانه بوی نون. تا بعد، به امید دیدار. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.